السلام السلام هجلو آخرین نماز حیدر است، کوفه مثل صبح محشر است. تمام انبیا، تمام اولیا، تمام کائنات، تمام ممکنات، همه فرشته ها، تمام شیعه ها، همه بیایید به حیدر اقتدا نمایید. همه نمازی چه شکوهی برپا، الله اکبر. چه نمازی چه شکوهی برپا، همه جا ذکر علی المولا. فاطمه آمده استقبالت و ذکر لبهای علی یا زهرا، ذکر لبهای علی یا زهرا. چه نمازی چه امامی، عجب شور و قیامی، عجب مطلع فجری، عجب حسن ختامی. یا علی یا حیدر